منو مرا اصلا مرا هذا خبره برا مرا انت مرا هذا خبره برا ولا ولا جامكو مرا شو مرا اینا داخل پاچر سیچین اینو جاکو نه اصلا خیلی یارن مانی مرا بچتا مرا شو مرا بگو شما چه دیگه زندونه لا بیت کام من نمیدونم جاکو نه مرا یه لحظه گوش نبیاتم یه زنگ بزنم واسه زمین برسونیستیمو امو پیاز زهراغا چی گفت اومه بس دیگه مون میتون رو خدا وکیل نکن هر چی باشه بذاری تناول هیچ عنوان حاضر نیستم میخوام تو زمین ما خب میخوای چیکار کنیم اصلا باید جمع کنیم نه تو من اصلا قبول ندارم من اصلا باید جمع کنیم من هر چی باشه من اصلا بابا سلام حال شد خوبی آقا چی می‌کنی دیگه می‌کنی لا دستگاه هم می‌دونم پس دیگه من با نشد من نگم من خاطر زنگ برام دیگه هم نونی بس تو قانونی خود زمینمو من حواله کردم دامه که تو پیش بی وقتی پیش نه من زمین من چوری مفید اومده چیزی چه کاری چی می‌کنی و سنگ رو خلدش نمی‌کنی تلاله چی به تلاله دو تا انگشتر ده و ما هم فوق یک شیسه دو ماه زمین می از آن بقیه چه ساکنی بیش از چیلی حتی اطلاع شده جمع کی وسیله تو جمع کی بس دو ورد و باری با تا هیچ چی بیا آب نسون و کبرم ای بیم چه کنی ما هم مسان ورد کن با تا پیل این زمین نوی حق نوری اینو باسی با همو سروری که میره با ما واش نگم میره حق نوری اینو باسی این اساس جمع کو آب رو من ورد و باری برا بس دیا داب ریزی بیشتر ندارم ما رای چهار ورد هر جا خبره خای پیاجو پوی لا تعامل کتام من انسیکنو با شهر رو تعامل کنم شهر ما تعامل کنم ما یک ما میشه از دست ما می 15 پیشنهاد شده لا هم پیشنهاد دادم تو پیل زمین بی وقتی پیل زمین نه چی فایده داره چه کنم ما بیا بیا ساز بابا برو سر ما نه بیا ساز بابا برو سر ما بیا بیا ساز بابا برو بجام بیا بیا ساز بابا برو بده بكبرى منو ولا ساز بابا هذا خبره برو ولا ساز بابا هذا خبره برو ولا اساسا جامكو يا سلام
مرا جات جام کن پیاجا پوی لا تعامل کن تا من چه سال وقتی گل جام کنی هم محل میکن جام کن مرا جام ما هم میذاریم ما تیگو ما میبینی سارا میگه زمین که 20 سال میزنی تا ما بیایم بعد میدونی جام کن اصلا سارا برو مرا جام کن این سال جام کن مرا شو مرا جام مو سرمایه کوبرا خطت لاله سي جام کن مرا این جام کن پنچر سیچین اینو جام کن این بسیار پای چه که بچه خیش یارو نمونه مرا بچه مرا ببر تعامل که تامنه متعامل بیا ما دو ماه تعامل شدم جام کن مرا واسه تو برا تلال ما بیا برو تو راست به سیاست تا گوش دادم ما افراد یه تو مرا ناوه یه دو ماه آرام زمین می حتی خود قانونمه قانون میشه که زمین پیش بی وقتی پیش نه واسه چی یا چی وقتی پیش نه یا چی جام کن مرا برا بسیار برا نه وارو شو جام کن وارو بگو یک ماه میزونه ما 50 10 رومتر تو هی اون روسو ورزو در توان نیست با من بچه در توان نیست جام کن نه نیست هر چه روزه هم آبیم بعد میدونی جام من نبی نه خیر نما خیر شناسون ما خیر اگه هرچی کنه آبی سیخ زوجه خیر دوستون فلان دوستون بیسا دوستون جام کن یه لحظه گوشی بیاتم یه زنگ بزن هزار چی داری تو؟ چیه که زنگ بزنی؟ یه خیلی زمینی سنوسی تو بیتا بیام بعد من زمینه نیریم چی؟ خیر اگر ما بیام نمیخوام بگم چه خیر میاد چی خیر چیه؟ چیکاره خیر؟ بگو بیام نزد بیام نمیخوام بگم من هر مسابقه سنه سلام گم این زهرا آقا بی لطفاً بده ما از مینایم واسه زمین برسونیستیمو امو پیاز زهرا آقا چی گفت اون مره بس یارمون میتونه رت و نایت خاصم منم نیت زمین قبل دی برسونیستیمو یک مچمون نیدیم نه هونمون وازا می چهار اینجا لوازا رت در وسیله هر سکنی محل نینه جام دست در نکن لا تعامل کن تمام نمیخوام سکنی نه جام کنی آقا نکن خدا وکیل نکن من هر چی باشه پول زمین تقبل میکنم نکن کار نکن آقا نکن از تباسی نکن آقا من قبلا من به این خانم کمک کردم خب حالا زن به خدمت بهش کمک کردم میدونم شاید چه گفت که صاحب زمین داره یه خط پول از من میخواد نصف ترایر دادم بهش نصف پول از من طلبکاره من خودم در جریانش هستم الان به من زنگ زد خب گفت که صاحب زمین اومده خدا وکیلی تیره گذشت کن اینجا رو من هر چی مبلغ زمین باشه من میدم من اصلا به هیچ عنوان حاضر نیستم میخوام تو زمین ما خب بخواد چیکار کنیم اصلا باید جمع کنیم نه تو من اصلا قبول ندارم من اصلا باید جمع کنیم چون این الان ببین یکی ماجراتن قول پول زمین به من بده خب باشه نداده میگه چی دادم دو تا انگشتر به من داده دو تا انگشتر به من داده فروخت 1 تومن همین دو ماه الان اینجا من اون روزم به این خانم گفتم من اون زمینی که میخوام براش بخرم نمیتونم تقبل کنم من هر چی باشه من الان طوری نیست اصلا بابا تا بزنم احمد و سید بودم هر چی بودم جمع کنم خواستی من چی خواستی تو جمع بچه‌ها شما بیاین برید داخل ماشین من برید داخل الو سلام احمد جان خوبی سلامتی مهندس جان خوبی سلامتی ببخشید یه مورد من داشتم یه خانم خالدی بعد آرزم به خدمتت آره بعد گفتم که بیای خب
من این زمین رو هر کارش میکنم قبولدار نیست. خب یه زمین دیگه براش سراغ دارم، گفتیم بریم با هم با ابوالقاسم اینا بریم براش خریداری کنیم. فایده نداره، این آقا صاحب زمین میخواد اینا رو بندازه بیرون، فایده نداره. آدرسش همین الان برات اس ام اس میکنم بیا. باشه برات پیامش میکنم بیا، زود بیاین با ابوالقاسم بیا. باشه الان میفرستم برات. من خیر هستم. خب خیر هستم. من تا حالا خیر تو سر این منطقه ندیدم. خودت گوش بده به من یه دقیقه. اصلا و ابدا من نه خیری شناسم نه کار دارم. این از خانه من باید اساسش جمع کنه. خواهشاً خیر هستم. خب بده ابوالقاسم و احمدم الان زنگ زدم گفتم بیان اینجا که هزینه زمینت هر چی هستش من بهت بدیم. خب اگه قبول هم نمی‌کنی هدیه من اصلا زمین به خانم نمیدم. چون بدقولی کرده اصلا گناه داره با بدبخت. من اصلا و ابدا همون روز اولم که اومده بهش گفتم من زمین به نمیدم. آقا ببخشید شما ریش سفیده خدا خیرت بده قرنومه داره ازه. ما که از زمین مجاور نمیمونه که ریش سفیده زمینمه اسمه 100 سال 200 سال زمین چرا قرنومه دادی به این خانم؟ خب طلاهاشو بهش بده. طلاهاشو بهش بده. قرنومه کردی که پولشو بده نداده. اون طلاهایی که بده داده جرمش ما اونم فروختن 1.200 الان 2 ماه تو زمین من خواهم می‌خواستم کشاورزیش کنم. این خانم گفت نه سزاوار پولشو بدم. سزاوار نیست این دو تا بچه داره. نه ما چیکار کنیم دو بچه داره. باشه انجام میدی فایده نداره. نه ما یه زمانی اون خانم من گفت یه 200 مثلا 50 زمین من بده. من زمینو بهش دادم. بخو حالی بود که 20 روزا پولشو به من بده. مهندسی اومد بیا مهندس نه اصلا بابا من اصلا به هیچ عنوان قبولدار شو دیگه قبولدار شو. اصلا بابا نه دیگه قبولدار شو آقا قبولدار شو.